من میگه من ثروت رو دوست دارم بیاد. حالا بر نخوره به خانم یه داستان. خانم میگه ثروت بیاد، همسر میگه حکمت بیاد، دختری که در اونجا بوده با اینها بوده اعلام میکنه میگه که بگید عشق بیاد. و بالاخره به این نتیجه میرسن که عشق وارد خونه بشه. وقتی که این زن برمیگرده رو به این سه پیرمرد میکنه میگه عشق کدوماتون هستید؟ یکیشون میگه من هستم. میگه لطفاً عشق وارد خونه ما بشه. و وقتی که میان یه دفعه اون دو نفرم دوباره اون دو تا پیرمردم با اینا راهی میشن. زن میگه ولی من فقط گفتم عشق بیاد. و اون دو تا پیرمرد میگن هر کجا عشق باشه ما هم هستیم، یعنی هم حکمت هست و هم ثروت هست. عزیزان تشویقتون میکنم با عشق مسیح نیز پیوند ببندید خودتون. اجازه بدید عشق مسیح وارد زندگیتون بشه. کلام خداوند در مکاشفه 3:20 نیز اعلام میکنه که در کنار در قلب شما نیز ایستاده عیسی مسیح و میکوبه. شاید اینک اولین باری هست شما دارید یه برنامه مسیحی رو میبینید. اینو بدونید که این تصادفه نیست، اینو من بارها عرض کردم. حقیقتا خدا با شما کار داره. اگر احتیاج دارید کلام خدا رو داشته باشید با ما تماس بگیرید تا براتون انجیل بفرستیم. اگر احتیاج به دعا دارید تماس بگیرید با ما یا مشاورین ما در تلویزیون محبت که برای شما دعا کنن و اجازه بدید این مسیر عشق و محبت نیز وارد زندگی شما بشه و به آنچه که نیکوست از دستان خدا نیز دریافت کنیم و خود رو در ناامیدی، در افسردگی، در غم، در ضعف، در بدبینی که باعث خواهد شد بدخویی نیز ایجاد بشه و موقعیت زندگی ما رو نیز به آشوب برسونه نیز قرار نگیریم. تشویقتون میکنم که با فیض و رحمت خداوند نیز از او بخواهید که دستان شما رو بگیره و نام عیسی مسیح رو نیز امتحان کن تو هموطن عزیزم و مطمئن باش که نیکویی ها نصیب شما خواهد شد. یه تلفن رو بگیر. بله بله خواهش میکنم بفرم. درود بر شما میترا جان. وقت شما بخیر. عزیز سلام خواهر. درود بر شما. وقت شما بخیر. سلام برادر رسول عزیز. خیلی ممنون. امیدوارم که فیض خداوند با شما باشه، قوت خداوند مرسی و آرامش خداوند بر کل دنیا حاکم باشه. آمین. نه فقط بر ایران، بلکه بر ایران ایرانی که هر نقطه این دنیا هستن. آمین. برادر جان دلم خیلی شکست بر این خواهرمون و خداوند هدایتم کرد که زنگ بزنم. جانم جانم. شما میدونین که خواهر نازنینم میدونه من دستام مشکل داره و اینه که چند وقتی هستش که تحت درمان هستم. بله. و خدا رو شکر میکنم که خداوند انقدر بهم قوتشو داده که صبورانه دنبال کار دستم باشم. آمین. چون که دکترام یه چیز واسطه هستن. آمین. بله. این شدش که از طریق برادر کوچیک خودم راهی بیمارستان که یوسف آباد هستش اونجا شدم که مال رگ و این حرف. بله بله. خلاصه این که نمیخوام زیاد طولانیش کنم. من اونجا که رفتم بعد از این که ام جی شدم و نوار گردنم رو گرفتن و عکس و این حرفا، این که تشخیص دادن که مهره گردن من هستش. بله. و اونجا من خیلی کسایی رو دیدم که دستشون حتی قطع شده بود، 4 تا انگشتشون قطع شده بود. بچه‌ای رو دیدم که برق گرفته بود اینو و دستش یه مقدار از دماغش کنده شده بود، یه مقدار از دستش. واه. اونجا بودش که برگشتم گفتم خدای فیض تو کافیست مرا. آمین. حقیقتاً که با این درد نمیخوام که سازش کنم ولی ایمان دارم که تو منو شفا دادی. میخواستم به اون خواهرمون بگم که ما دعا میکنیم که آرامش خداوند بر اون باشه. منم هیچ کس رو ندارم. اگه اون بچهش رو از دست داده من با تمام پرکسیان بیکس هستم. جانم. و اینو میخوام بگم که دلم خیلی شکست، خیلی ناراحت شدم. جانم. ولی آرامش خداوند بر زندگی من حاکمه. هیچ ناراحت نیستم. اگه الان بغضی هم دارم به خاطر اون خواهره، نمیتونم خودم رو کنترل کنم. جان. ولی خداوند این دلو بهم داده. من 3 سال پیش اینجوری نبودم. من آدم خیلی خشمگینی بودم، نفرین و غضب همیشه تو دهن من بود. ولی خدا رو شکر میکنم برای عیسی مسیح. آمین. که آرامشش رو بهم داد. در درجه اول بخشیدن رو بهم داده. در درجه دوم برکت دادن رو برای تمام کسایی که حتی بهم ضربه زدن طلبیدم. و اینه که میخوام بگم که
امیدواریم که آرامش خداوند بر کل دنیا، نه اون خواهرمون، بر کل دنیا حاکم بشه. ما بدتر از اونها رو داریم. ما کسایی داریم که بچه 6 ساله‌ای که نه دماغ داره نه دست داره، برقونه گرفته، بی اعتیادی مادرش باعث شده. جوون 18 ساله‌ای داریم که 4 تا انگشتش از بین رفته. فقط یه لحظه بره تو بیمارستان فاطمه زهرا تو یوسف آباد، اونجا ببینه که ما چه جوونایی رو مثل دسته گل داریم که در اثر بی اعتیادی یا خانواده یا خودشون که قسمت های بدنشون نیستش، و خدا رو شکر کنه که الان فرزندش در حضور خداونده. ما دعا میکنیم که فرزندش در حضور خداوند باشه. آمین آمین. و حتما همین هستش. و وقتتون رو زیاد نمیگیرم، سختی ها هستش، ولی خدا رو شکر میکنم که من هویت دارم، من آرامش دارم، و خداوند انقدر به زندگیم برکت داده که مادر خودم برمیگرده میگه کاش 20 سال پیش به مسیح ایمان آورده بودی. و خدا رو شکر میکنم. آمین. جلال خداوند فیض خدا با شما همیشه و همه وقت زنده باشی. مرسی. جلال بر نام خداوند ما باشه همیشه. آمین. همیشه دهانمون پر از این باشه که خداوندمون رو جلال بدیم. آمین. و اینی که امروز من با زندگی خودم، با اینی که بتونم که برای هموطنم دعا کنم، خداوندم رو جلال میدم و خداوند رو شکر میکنم. مرسی از تماستون. خدا رو شکر میکنم برای وجودتون، برای این شبکه که من تونستم بیام رو خط. اما برکتش مال شما هاست که زنگ زدین به. خیلی ممنون. خیلی ممنون. مرسی. فیض خدا باشه همه تون، مخصوصا خواهر نازنین عزیز، کیکیش کامل عزیز. آمین. و تمام بچه های شبکه محبت و غیر محبت و دستان پر جلال خدا برمید. مرسی مرسی خرمیترای عزیز. مرسی. از تشویقاتتون و قربان شما. مرسی. خدا خداوند به شما. بله. خدا رو شکر. بله همونطور که میدونیم کلام خداوند از پولس رسول میگه اگر امید ما فقط در این دنیا باشه، آمی، از همه مردم دنیا بدبخت‌تر هستیم. گاهی هستش که ما انقدر به گذشته نگاه میکنیم و گذشته رو انقدر خوب میبینیم، گذشته‌ای که تموم شده رو انقدر خوب میبینیم، تصور میکنیم امروز این مشکلات و سختی‌ها نیست چقدر سخت هستش. نگاهمون از گذشته بریم، گذشته تموم شد، امروز در مسیح همه چیز تازه هستش. در کتاب جامع 7:10 نیز میخونیم، اعلام میکنه مگو چرا روزهای قدیم از این زمان بهتر بود، زیرا که در این خصوص از روی حکمت سوال نمیکنیم، بلکه ما میدونیم گذشته چه خوب و چه بد. آمین. همه رو به دستان او سپردیم و بدونیم که عیسی مسیح امید ما شده. آمین. مطابق متی 12:21 نیز اعلام میکنیم مسیح امید تمام ملت ها هستش. و در عبرانیان 10:23 نیز میخونیم و اعلام میکنه و اعتراف امید را محکم نگاه داریم. فرزندان خدا ناامید نشیم، خسته نشیم، در تمام مشکلات نیز اعلام کنیم که ما امیدمون خدای زنده هست. خداوند نیستش که در قبر خوابیده. ما در مقابل افرادی که توی قبر قبرستون و امامزاده ها هستن نیستیم. ما در مقابل اون خداوند زنده هست. اعلام میکنه و اعتراف امید را محکم نگاه دارید، زیرا بعد دهنده یعنی عیسی مسیح امین هست. وعده های مسیح با ما هستش. نترسیم، نگران نباشیم که امید خداوند نیز پیوسته با ما خواهد بود. اندیشمند نیز اعلام میکنه ناامید هرگز برنده نمیشود و برنده هرگز ناامید نمیشود. مطمئن باشیم که با فیض و رحمت خدا به آنچه که در سختی و مشکلات توی زندگی ما اومده، ما میتونیم در نام عیسی مسیح که تنها نامی است که زیر این آسمان به ما داده شده، بهترین رو از دستان خدا بگیریم. اگر موقعیت وضعیت اقتصادیت بد هست برادر و خواهر من، هموطن عزیزم، ضعف جسمانی داری، مشکلاتی که در مملکتمون هست تو رو داره میرنجونه و آزارت میده، مسائلی که بیرون از کشور هستی و در غربت هستش، همه رو به دستان خدا بسپار و مطمئن باش خداوند تو رو یاری خواهد کرد. فیض خدا با شما باشد و بماند تا ابد و لاباد. آمین. آمین.